फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइएगा. میتونم باهاتون برقصم؟ خب میدونم شوهرتون دوست نداره ولی من دلم میخواد. شرمنده ولی من نمیتونم. به هم اعتماد کنید، به نظرم بد نیست. خب شوهرم خوشش نمیاد. باشه. ببخشید، لطفاً از این موضوع ناراحت نشین. اینطوری نگی، کسی که دلش بشکنه معلومه ناراحت میشه. چی داشت میگفت؟ هیچی، داشت میپرسید شوهرت کجاست. دیگه چی؟ دیگه هیچی. بعد هم این که برای چی شوهرت نمیرقصه. منم گفتم تو رقصیدن بلد نیستی. من رقصیدن بلد نیستم؟ نه بابا بلدی. من همینطوری گفتم که گیر نده. پاشو بیا بریم واسه. کجا؟ برقصیم دیگه. نه دانیال نه. خب همه دارم میرقصن، پاشو دیگه. تو هم همینجا میشینی هم باشه، تکون نکن. روحان نگران نباش، شوهرت الان سرش گرمه. کی ازدواج کردی؟ 7 سال شده. بعد شوهرت کارش چیه؟ توی اداره دولتی کارمنده. ازدواج عاشقانه‌ای داشتیم؟ بله. پس برای چی خیلی شاد نیستی؟ پیش میاد. منم اوایلش اینطوری حس میکردم که چون اونو دارم پس همه چیو دارم، ولی یه سال بعد فهمیدم که همه چیمو به باد دادم. ولی من خوبم، خیلی هم عالیم. کسی بپرسه منم همینو میگم. باید صورتو با سیلی سرخ کرد. مردم میگن عقد آدم رو تو آسمون بستن. من قبول ندارم. مردم خودشون حماقت میکنن و تقصیر رو میندازن گردن اون بالایی.
ببخشید. بیا دانیال بریم خونه. کیفتو بردار. بیا روحان. درست بگو چی شده؟ تا برسیم خونه هیچی نپرس لطفا. ولی داداش دانیال، محوش، شما کجا دارید میرید؟ حال من خوب نیست. فردا میاییم عروسی. بریم. راستی پولو در بیار. بفرمایید 80,000 تا. من دیر کردم، برای همین از شما قرض گرفته و گردم خریده. ولی خیلی ممنون. بریم. فردا میبینم. خداحافظ. بیا. برو بخواب. من گشنمه. به بابات بگو املت درست کنه. وایس محوش. به جای اینکه خجالت بکشی از دست من عصبانی. مگه من چی کار کردم؟ بس کن محوش. خودت میدونی چی کار کردی. خودت هم همین کارو میکردی. مگه با انوشه نمیرقصیدی هان؟ انوشه مثل خواهر خودم. یعنی اون دوست پسرم بود؟ بس کن محوش. ساکت باش. خودم میدونم از رو معرفت همچین کاری کردی، ولی کار اشتباهی بود دیگه. میخوای عصبانی نشه؟ این یه چیز خیلی طبیعیه. اگه یکی دستشو بذاره رو کمر زنم نباید از قصه دق کنم؟ چون این دست، این موها، این کمر همش مال منه. من میدونم غیرتیم، خیلی هم غیرتیم، ولی عشق بدون غیرت مگه عشق میشه؟ چی که هست تو نباید از اونجا برمیگشتی. اون موقع به نظرم این درست اومد محوش. حس کردم تو رو برداشتم آوردم روی شیشه خورده ها. منو ببخش محوش، من کار درستی با انوشه نکردم، ولی حقیقت اینه که با منم درست تا نشد. رفتم اونجا که خوش بگذرونم ولی با ترس برگشتم. منم که ترسیدم دانیال. ناراحتیم از اینه که از تو ترسیدم. این منصفانه نیست. به جای اینکه از اشتباه خودت خجالت بکشی داری میگی که از من ترسیدی؟ دانیال لطفاً تنهام بذار بفهمم اصلا چه خبر شده. حس میکنم انگار یه خواب ترسناک دیدم. منم یه خواب ترسناک دیدم. منم ترسیدم محوش. اولین باری که حس کردم تو خیلی قوی نیستی. از رو معرفت حرمت یک زن و یادت میره. یه بار بشین درست فکر کن. کی تو عشق به این فکر میکنه که مردم چی میگن؟ تو فقط باید حواست به این باشه که من چی فکر میکنم. من دارم میرم بازار.
یه چیزی میخرم بخوریم. به خاطر عصبانی شدنم هم شرمندم. ازدواج عاشقانه داشتیم. بس برای یه چیز خیلی شاد نیستی؟ پیش میاد. منم اوایلش اینطوری حس میکردم که چون اونو دارم پس همه چیو دارم، ولی یه سال بعد فهمیدم که همه چیمو به باد دادم. مردم میگن عقل آدم رو توی آسمونا بستن. من قبول ندارم. مردم خودشون حماقت میکنن و تقصیر رو میندازن گردن اون بالایی. واقعا معذرت میخوام، ببخشید. شمایی؟ الان تو فکرتون بوده. یعنی بله، همین چند لحظه پیش دیدمتون. شما آخه برای چی برگشتین؟ من حالم خوب نیست. بله کاملا مشخصه. بیاین من میرسونم. نه تشکر، ممنونم، تشکر. ببینید تعارف نکنید، به نظرم خوب نمیای. چرا به نظرتون خوب نیست؟ مگه چم شده؟ من خوبم، خیلی هم خوبم. شما برید به کارتون برسید. برای چه اینطوری نگاه میکنی؟ برید دیگه. باشه، من میرم. بیا، این شیر رو باید همش رو بخوری. تو چه شده؟ فکر کنم حالا خوب نیست. باید بخوابم، خیلی خوابم میاد. تو همش رو بخور تا بیام. تو چه شده؟ مردم دنیا خیلی چیزا دارن. خونه‌های بزرگ، ماشینای بزرگ، هر کیو بخوان به دست میارن، هر چیو بخوان میخرن. ولی اینا اصلا برای من مهم نیست. هر کی هر چی داره مبارکش باشه، چون من میدونم با ارزش‌ترین چیز دنیا رو دارم. خوشگل ترینش، قیمتی ترینش. بپرس چیو میگم؟ چیو میگی؟ من تو رو دارم عزیزم، من تو رو دارم.
تو دیشب چه شده بود؟ دیشب؟ چی شده بود الله؟ آها، قضیه رقص رو میگی. ولش کن، فراموش کن. تو هم فراموش میکنی نه؟ من که فراموش کردم. تو فکر میکنی یادمه؟ یادت از اونجا برگشتیم کجا رفتی؟ ما سه تا؟ ما سه تا نه، فقط تو. جایی نرفتم. همین که اومدیم خوابیدم مهوش. یادته چقدر بدجور خوابم میامد؟ هنوزم چکم میکنی؟ همونطور که تو بچگی ها میکردی. این شوخی نیست دانیال. تو دیشب رفتی بازار غذا بخری، چون بدون اینکه چیزی بخوریم از هنابندون برگشتیم. راستی من رفته بودم بازار. فکر کردم دیشب هیچی نخوردی. از بازار چی خریدم آوردم؟ هیچی، دست خالی اومدی. بعدم یه جوری نفس میزدی انگار کسی رو دیدی و فرار کردی. اوه، پس اون خواب نبود. خواب؟ نه یادم اومد. رفته بودم غذا بگیرم. بعدش چی شد؟ داشتم میرفتم که یه دفعه با یه ماشین تصادف کردم. نه تصادف نکردم. فکر کردم تصادف کردم و افتادم زمین. برای همینم ترسیده بودم. بعد میدونی چیه؟ از اونجا یه جوری دوید هم انگار میخواد منو بخوره. کی؟ راننده اومد پایین با هم دعوا کنه، ولی من محلش نذاشتم. یعنی اون خواب نبود. چقدر بد شد. فکر کنم روحامم گشنه خوابید. نه، به شیر دادم خورد. خوبه. یعنی واقعا رفته بودم بازار؟ یعنی اون خواب نبود؟ امروز چی میپزی؟ هرچی تو بگی. بریانی، قرمه، همینه دیگه نه؟ باشه خب هرچی دوست داشتی بپس. روحام کی بیدار میشه؟ بیدارش کن دیگه. حداقل صبونه‌شو بخوره. روحام چی کار میکنی؟ دارم تو رو میبینم. یعنی میخوای منو تو عکس ببینی؟ تو عکس عصبانی نیستی. نه داد میزنی، نه با ناراحتی حرف میزنی. فقط داری لبخند میزنی. راستشو بگو، چرا اینقدر حالت خرابه؟ چی داری میگی؟ تو چی فکر کردی؟ یعنی یکی دستمو میگیره و با خودش میبره؟ نه خدا مرگم بده. چطور میتونم این فکر رو بکنم؟ پس برای چی اینقدر دلشوره داری؟ اگه فکر میکنی دیشب اشتباهی کردم، خب باشه، عذرخواهی میکنم. تو همون قضیه رو فراموش کن. اب نداره. اداره میری؟ آره. زود برگرد. چرا زود بیام؟ ساعت 8 باید بریم. میدونی چقدر طول میکشه حاضر شی؟ کجا باید بری؟ عروسی دیگه. آها، اصلا یادم نبود. انگار حالت بده ها. راستی بگو ببینم، شب اون ساری مشکیه رو بپوشم؟ نه، ساری نیمتنه نپوش. خیلی جالب نیست، ممنون. آخه دانیال، اون ساری رو خودت برام خریدی. بریزشو که خودت دوخته بودی. نصف کمرت معلوم میشه. این چه حرفاییه که میزنی؟ دارم راست میگم مهوش. جالب نیست مردا لباس راحت بپوشن و دخترها نصف کمرشونو بریزن بیرون. مردم که زلزل نگاهت میکنن، من خجالت میکشم. بعدش همونم حتما اونجاست. فکر میکنه به خاطر اونطوری پوشیدی. این مزخرفات چیه میگی دانیال؟ تو میدونی که لطفا از حرف من عصبانی نشو مهوش. دخترایی که کمرشونو بیرون میریزن یا لباس حلقه‌ای میپوشن، جلوی مردای گشنه مثل یه دستمالن.
من راحت نیستم. نمیخوام زنم جلوی 1 میلیاردر مثل یه دستمال به نظر بیاد، فهمیدی؟ تو دیوونه‌ای، عقل نداری. یکم بهش برس داداش. راستشو بگم داداش دانیال، همچین موتور داغونی به زن داداش قشنگمون نمیاد. برای چی حرف زن داداشو میزنی؟ مگه موتور سواری میکنه؟ متوجه منظورم نشدی. بالاخره که سواره این موتور میشه. لیاقتشون همچین موتوری نیست. لیاقتشون ماشین شما هم نیست. من پولم داشته باشم ماشین شما رو نمیخرم. لطفاً به یکی دیگه بفروشش. خداحافظ. آره، از دیشب مثل دیوونه ها شده بود. رفت غذا بخره ولی بدون غذا برگشت. یه لقمه نونم نخورد. صبحم یادش نبود که دیشب رفته غذا بخره. آخه اون چه شده؟ هیچی. اون آقا شهریار شما مثل خنجر رفته تو قلبش. داری میخندی؟ اون داره جونم رو بالا میاره. بعدم میدونی نمیذاره اون سری مشکی رو بپوشم. چرا؟ میگه نمیتونی بلیز نیم تنه با اون بپوشی، کمرت میفته بیرون. ای حالا من چی کار کنم؟ به این صورتم نمیشه لباس پوشیده بدوزم. یادت اولین باری که دیده بودمش؟ همون موقع هم بهت گفتم که شوهرت خیلی تعصبیه بابا. ولی قبول نداره که تعصبیه. یا شایدم خیلی دوستم داره، برای همینم خیلی غیرتی. کار مردا همینه، برای اینکه دخترها رو تو مشتشون بگیرن غیرتی میشن. دیگه هرچی. میدونی آقا شهریار چقدر به خاطر شما ناراحت شد؟ چرا؟ داشت خودشو نفرین میکرد، میگفت همه اینا به خاطر من اتفاق افتاده. به من گفت فقط میخواستم با اون دختر خوشگل برقصم، چیز دیگه ای نبوده، ولی انگار که شوهرش خیلی ناراحت شده. خب تو چی گفتی؟ میخواستی چی بگم؟ الکی یکم دلداریش دادم که نه اصلا اینطوری نیست. عروسی میادش؟ معلومه که میاد. پس یه خواهشی ازت بکنم؟ آره. بهش بگو ازم یکم فاصله بگیره. این حرفا چیه که میزنی؟ میدونی چه فکری با خودش میکنه؟ تو نمیدونی اون چه فکری میکنه. حتی ممکنه دیوونگیش اوت کنه و باهاش بیادبی کنه. چی میگی؟ باشه فعلا من برم. به خیاط بگو تو قبل از غروب برام یه بلیز دیگه میدوزه. خداحافظ. باشه خداحافظ. میتونم بیام داخل قربان؟ بله بفرمایین. میتونم بشینم آقا؟ بشین. آقا جان برای این چیزای کوچیک اجازه نگیر دیگه. ممنون آقا. بفرما. قربان میخواستم یه مطلب خصوصی رو بهتون بگم. بله بگو بهم چی شده؟ من میخوام یه ماشین بخرم، یکم بزرگ باشه. یعنی این آرزو رو همیشه داشتم. میدونید وقتی ازدواج کردم بزنم قول دادم که یه روز یه ماشین بزرگ بخرم و بهش بدم. امکان نداره آقا؟ آخه آقا کاری که شما داری چی توش غیر ممکنه؟ فقط به خانومت بگو 2 ماهی رو صبر کنه. 2 ماه؟ باشه 1 ماه. ولی تو 1 ماه ماشین بزرگ گیرت نمیاد. بعدش هم قبل از ترفیع نباید ماشین بزرگ داشته باشی. چرا آقا؟ اینطوریه که شکایت میکنه، بعد تحقیقات شروع میشه. کنار دستتون دشمن زیاده. اینو که دارین درست میگی. الان اگه یه ماشین کوچیک بخری خانومت بهت اعتماد میکنه، مطمئن میشه که شوهرش بخار داره. یه روزی هم ماشین بزرگ میخره. همینطوره قربان. ولی اصلا نترس.
برای چی بترسم قربان؟ بابا تو این کار چاله زیاده. یه بار از روشون میپری، یه بارم توش میافتی. گفتم که اصلا لازم نیست بترسی، فقط باید یه ذره منطقی باشی. منطقی چجوری؟ هرچی از این کار در آوردی 20%شو بذار کنار. اینطوری فکر کن که اصلا نداریش. برای چی آقا؟ برای اینکه با عزت خلاص بشی. همین الان قبل از اینکه بیام دفتر دادگاه بودم. آها راستی آقا، پرونده‌تون چی شد؟ با عزت خلاص شدم. تبریک میگم قربان. ممنون. همان از تلویزیون. الو؟ اون لباس مشکیه رو نمی پوشم. آها. خوشحال نشدی؟ خوشحال که شدم. لباس عروسی مریم رو بپوشم؟ قدیمیه؟ خیلی قدیمی نیست. بعدم مهم اینه که انوشه تا حالا ندیدتش. بهش میگم تو خریدی. نه. نه چیه؟ آخه چرا لباس قدیمی بپوشی؟ برو بازار یه جدیدشو بگیر. من اینقدر پول ندارم. دیروز که حساب باز کردم یه مقدار پول ریختم تو حساب. نمیشه برش دارم. پولش مهم نیست. اون کت آبی هم هست. تو جیبش کلید کموده. توش فکر کنم تقریبا 3,500 هست. همش رو برد. اگه از حرفم ناراحت شدی منو ببخش. تو هم منو ببخش. دیوونه. بله پیداش کردی؟ به جز پول اون چیز دیگه‌ای که پیدا کردم من بگو. چی پیدا کردی؟ گردنبند من. برای چی از کمدم در آوردی گذاشتی تو کمدت ها؟ کلیدش رو کجا پیدا کردی؟ این اون گردنبندی نیست که تو خریدی. پس این گردنبندیه که من خریده بودم. تو کی اینو خریدی؟ بعد چرا بهم نگفتی؟ چطوری میگفتم؟ فکر کردم سورپرایزت کنم بهتره. زودم اومدم خونه ولی تو کل روز رفته بودی بیرون. وقتی برگشتی سورپرایز خودتو زدی تو صورتم. وای خدا، من خیلی شرمندم دانیال. اشکال نداره. بگو پولو پیدا کردی دیگه. آره برداشتم. حالا برو بازار. منم تا ساعت 5 میام. باشه خدافظ. باشه خدافظ. راستی گوش کن. دوست دارم. برو عزیزم. سلام زنده داشت جان. سلام، چطورین؟ من خوبم. جایی دارید میری؟ آره داشتم میرفتم بازار. تو پارکینگ که ریکشا ندیدم. میرم بیرون یه ریکشا میگیرم. خیلی بده. مانتی ماشین داشته باشه و زنده داشت با ریکشا بره؟ داری منو شرمنده میکنی. نه اصلا اینطوری نیست. اگه اینطوری نیست پس تو ماشینم بشینیم. بهم دستور بده که مانتی برو منو ببر بازار. نه ممنونم. بهونه فایده نداره. باید حرف مانتی رو قبول کنی. باشه بفرمایید آقا مانتی. حالا درست شد. بیا روحان بفرمایید.
شما خواهر کوچیکتر نداری؟ چرا دارم؟ ببینم اونم عین شماست؟ نه بابا، اون ازم خوشگل‌تره. اینو قبول نمی کنم. میتونه مثل شما باشه ولی نمیتونه ازتون خوشگل‌تر باشه. حالا چرا از خواهرم میپرسی؟ خب مادرم میخواد که من ازدواج کنم. من راحت گفتم اگه مثل شما پیدا بشه قبول میکنم. من میدونم شما با داداش دانیال ازدواج عاشقانه کردی. خودشون اینو بهم نگفتن. خودم حد زدم. چه جوری؟ خب اگه بگم باعث میشه ناراحت بشی. نه اصلا ناراحت نمیشم. حالا بگید ببینم. خب برای این که دارم از رو تجربه میگم. دخترای خوشگل یا از رو عشق اشتباه میکنن یا از رو اجبار. یکی از این دوتا دیگه. یعنی چی؟ یکم نامتناسب به نظر میای. منظورم اینه که شما کجا و داداش دانیال کجا؟ ناراحتتون کردم؟ بله. منو ببخشید. نه اشکال نداره. راستی بهم نگفتین کجا میرین؟ راستی فکر کردم بهتون گفتم. میرم فرم. الکی شمارم اذیت کردیم. نه چه اذیتی؟ راستش وقتی اذیت میشم که ببینم شما تو ریکشا نشستین دارین میرین. آخه ریکشا برای امثال شما نیست. شما باید تو مرسدس بشینید. منم دارم این ماشین رو میفروشم. تو فکرشم یه مرسدس بخرم. شغلتون چیه؟ این روزا کی به شغل کار داره؟ میگن چقدر در میاری؟ باشه همینو میپرسم. چقدر در میاری؟ تقریبا 800-900 هزار تا. ماهی 800-900 هزار تا؟ بله. وای. من به داداش دانیال گفته بودم دارم این ماشین رو میفروشم. ماشین بدی نیست. بعدش؟ گفتن من پول ندارم. منم گفتم الان ندارین کم کم بهم بدین. خب چی گفت؟ گفت نه نمیتونم ماشین داشته باشم. از حرفام ناراحت نشین. با هم از خونتون هم حرف زدیم. دیگه شما چه حرفی از خونمو میزنین ها؟ همینطوری کلی. در مورد روحام، در مورد شما، یا اگه یه وقت با هم دعوا کنید. البته حرفای دعواتون رو اکثرا قایم میکنه. من که خیلی حرف نمیزنم. نه اصلا. پس قول بدین این حرفا رو به داداش دانیال نگی. باشه نمیگم. کیه زنگ میزنه؟ پس یه وقت بهش نگین دارین با ماشین من میرین. الو. ریکشا پیدا کردی؟ نه دارم با ماشین میرم. انوشه اومد دنباله؟ انوشه نه، مانتی. خیلی اصرار میکرد که من دوست شوهرتم، خودم شما رو میرسونم. کی گفته اون نکبت دوست منه ها؟ اون بیشعور. اون یه آدم عوضی احمقه. و تو بدون اینکه از من بپرسی تو ماشینش نشستی. آره پیاده شو. الان تو فرم پیاده میشم. اومدی خونه حرف میزنیم. چیزی نیست. حرفی که دارم میزنم گوش کن مهوش. به اون نفهم بگو ماشین رو نگه داره. الو. به رئیس بگو کار واجب پیش اومد رفتن. خیلی خوب. داداش دانیال چطوره؟ تو چطوری نکبت؟ داداش دانیال چی شده آخه؟ چی کار میکنی؟ سوار کردی آن؟ مگه من سوارش کردم؟ اون خودش اومد. داداش دانیال دارم بهت میگم احترام تو حفظ کن. اینجا دارم میگم من کاری نکردم. تو خودت نمیتونی زن تو جمع کنی. منم به زور نبردمش. از خودش بپرس برای چی با من اومد. منم بهش نظر بدی ندارم. بهش هم میگم زن داداش.
زن منو سوار کردیان. این بیچاره داره درست میگه. ممکن خانومتون خودش گفته میخواد بیاد، اینم قبول کرده. وگرنه مگه میشه کسی رو به زور نشوند و برد؟ داداشم نمیخواد ناراحت باشین، اون با میل خودش نشسته تو ماشین. همسایه از این کارا میکنن آقا دانیال، یا میرسونن یا میگن برسوننش. این که چیز خاصی نیست. फकत मेरे दिल से उतर जाइएगा, बिछड़ना मुबारक बिछड़ जाइएगा।